در این ویدیو تحلیل بارش ماهانه رو خواهیم داشت. همونطوری که مشاهده می‌فرمایید این نقشه مربوط به شهریور ماه تا مهر ماه هست، یعنی وضعیتی که الان هستیم، وضعیت حال حاضرمون که بارندگی ها در این چند روزی که گذشت، در این 20 روزی که گذشت و 10 روزی هنوز از سپتامبر باقی مونده، در شمال غرب کشور کمتر از میانگین پیش بینی شده بود که ما خب معمولا در شمال کشور در این ماه بارندگی‌های قابل توجه خوبی رو داشتیم که هرچند در چند روز گذشته بارش‌هایی رو ثبت شده اما قابل توجه نبودن. همینطور که حالا در ادامه خواهم گفت که وضعیت آینده چجوریه، اما همونطور که می‌بینید وضعیت سدها وضعیت مناسبی نیستن و خب همینطوری که داده ها ثبت کردن داریم می‌بینیم که دمای نقاط مختلف کشور نسبت به میانگین‌های بلند مدت گذشته افزایش پیدا کرده. بعضی جاها 1 درجه، بعضی جاها 2 درجه بالاتر از نرمال، مخصوصا برای مناطق غرب کشور مثل رشته کوه زاگرس خب دما توی این مناطق افزایش داشته و تمام مناطق دیگه هم، اما بیشتر توی این مناطق بوده. خب وقتی دما بالا بره، ببینید سایت windy.com رو بخوایم نگاه بکنیم، طبیعیه وقتی جای دما افزایش پیدا بکنه باعث میشه که اون شرایط بارندگی اتفاق نیفته و خب ابرها میان و به سادگی عبور میکنن. ولی همین بعضی جاها کافیه که 1 درجه دما کمتر باشه و اون شرایط بارندگی اتفاق میفته و افزایش دما باعث کمتر شدن بارش ها شده و خب این یکی از اون دلایلش. اتفاق دیگه‌ای که در کشور افتاده، بحث عرض کردم که بارندگی های کمتر از نرمال در شمال کشور که حتی در ماه‌های آینده، حالا ادامه ویدیو با هم بررسی میکنیم و میبینیم وضعیت رو که در ماه‌های آینده هم این اتفاق بدتر خواهد شد، مخصوصا این مناطق که جمعیت بیشتری رو هم دارن و تقاضای بیشتری هم هست و این باعث میشه که مشکلات چندین برابر بشه در اون مناطق. و باز مشکل دیگه ای که عرضم به خدمت شما هست، زمان شروع بارش ها خواهد بود که احتمال میره در پاییز امسال بارش ها با تأخیر شروع بشن. الان پاییز شروع شده ولی هنوز خبری از بارش نیست نسبت به حالا 30 سال گذشته که بعضی موقع ما تو این تاریخ ها دیگه حداقل یه موج بارشی رو داریم. میدونید که اون منابعی که رطوبت رو تأمین میکنن یکی خلیج فارسه، یکی دریای سرخه، دریای مدیترانه است، ولی هنوز اتفاقی نیفتاده و بارش قابل توجهی رو ما نگرفتیم، هرچند که حالا در روزهای آینده یک رطوبتی به سمت کشور، به سمت رشته کوه زاگرس داره میاد و همین الان هم که دارید میبینید شمال کشور یه مقداری بارندگی داره که این دلیلش همین رشته کوه البرزه و یه مقدار رد شد این قسمت. اگه ببینید دقت کردید اینجاها و من اگه بتونم نگه دارم، بعد اینجا میبینید که بارندگی هست. اگه ما رینو بزنیم میبینید که این مناطق آبی رنگ که مناطق مرتفع زاگرس هستن که دماشون هم پایینه، توی این مناطق بارش رو خواهند داشت که خب باعث تقویت سفره‌های زیرزمینی و خب از این سدها و اینها خواهد شد. نکته دیگه ای که هست، حالا تحلیل خودمه و نظرات بقیه همرشته‌ای های ماست، اینه که احتمال میره کشورمون با تنش آبی مواجه بشه. با این شرایطی که داریم میبینیم احتمالاً در این ماه و ماه بعدی بارش ها کمتر از نرمال خواهد بود و این ماه بعده یعنی اکتبر که برای ما میشه 9 مهر تا 10 آبان و وضعیت اکتبر زیاد مساعد نیست. یعنی ماهی که پیش روی ما هست
باز هم خشکسالی خواهد بود. حالا این خشکسالی یعنی چی؟ یعنی این که مثلا این مناطقی که رنگش پررنگ‌تره در غرب کشور بارندگی حدود 20 میلیمتر کمتر از اون چیزی خواهد بود که هر ساله اتفاق میافتاده. ولی در جنوب شرق کشور همینجوری که دارید مشاهده میفرمایید، حالا بعضیا میگن که بیش از نرمال، نه، این نقشه که معتبرم هست داره نشون میده که بارش تقریبا مشابه با میانگین گذشته خودش خواهد بود در جنوب شرق کشور. حتی در شمال غرب کشور، این مناطق ساحلی، میبینید که بارش بعضی جاها سبز رنگ هم هست، یعنی حتی 10 میلیمتر بیشتر از میانگین خودش بارش رو خواهند داشت. این به دلیل اون پیچیدگی های اقلیمیه، یعنی یه پهنه آبی که اینجا هست و یه اتفاق در یکی از اون لایه ها مثل تروپوسفر، استراتوسفر و اون همه حرکت های مختلف باد که شمالی، جنوبی، شرقی، غربی، حرکت از زمین به آسمون، از آسمون به زمین در جهات مختلف و سیکلون ها، آنتی سیکلون ها و خب اتفاقات پیچیده اقلیمی که میفته باعث میشه که یه تغییر در جهت باد باعث بشه این رطوبت دریا بیاد به سمت رشته‌کوه البرز و اینجا به دام بیفته و رطوبتش رو تخلیه کنه و این مناطق بارش بیشتر از نرمال داشته باشن. از طرف دیگه میبینید که حتی کشورهایی مثل ترکیه بارش کمتر از نرمال رو پیش بینی تجربه خواهند کرد. اینها وضعیتشون خوب نیست که در غرب ایران هستن و خب امسال وضعیت متاسفانه برای ما هم به این شکل رقم خورده و اتفاق خواهد افتاد. یه نکته مهمی توی اقلیم هست، بحث عدم قطعیت هست. عدم قطعیت هم اینه که ما 100% نمیتونیم بگیم واقعا این اتفاق میفته. این مثل یه پیشبینیه، اما مثل پیشبینی قیمت طلا نیست، مثل پیشبینی قیمت دلار نیست، چون اونجا ما اگه یه پیشبینی انجام بدیم، خب یک اتفاق اگه بیفته پیشبینی ها کلا به هم میرزه. ولی توی اقلیم این محاسبات توسط سیستم ها داره انجام میشه و روز به روز این سیستم ها قوی تر میشن و طبق تجربیاتی که سالهای گذشته دارن دیگه اینا عوض نمیشه. مثلا وقتی که میبینن جریان آبهای گرم اقیانوس آرام یک شرایط خاصی رو داره دنبال میکنه، در جاهای مختلف کره زمین این تاثیرگذار میشه و بهش میگن النینو یا لانینو و خب طبق اینها میان میگن که تو این مناطق خشکسالی خواهد شد، اینجا ترساری خواهد شد. و فقط هم همین اقیانوس آرام نیست، تمام اتفاقات دیگر رو میان با نرم افزارهای پیشرفته و سرورهای قوی که در اختیار دارن به هم متصل میکنن و پیش بینی میکنن و دانستن اینها بهتر از اینه که اصلا به سمتش نریم، بگیم که نه همه اینا رو یه خط روش بکشیم و بگیم کاملا اشتباهه و اصلا ندیده بگیریم و به سمتش نریم. اما ما میتونیم نظاره‌گر باشیم، میتونیم با سیستم هایی که داریم تا 1 ماه آینده و تا 2 ماه آینده رو یک برآوردی ازش داشته باشیم و برای شرایط آماده بشیم. و توی اقلیم هم اینجوریه که هر چقدر جلوتر بریم پیش بینی سخت تره. مثل کسی که از خونش داره حرکت میکنه به یه مقصدی میخواد بره، شما میدونید که از خونه خارج بشه 50% احتمال داره به سمت راست حرکت کنه، 50% به سمت چپ. باز قدم بعدیش رو اگه بخواید پیش بینی بکنید میگید 25%، چون یه قدم بهش اضافه شده. قدم بعدترش رو بخواید اضافه کنید باز باید 1000 تا تحلیل دیگه بهش اضافه کنید تا دقیق در بیاد. بنابراین علت این پیچیدگی ها به این شکل هست و ما خیلی جلوتر از این حرکت نمی کنیم و این نقشه ای هم که الان دارید مشاهده می‌فرمایید برای مهر ماه تا آبان ماه که وضعیت رو داره خشکسالی نشون میده و الان تقریبا فکر میکنم با امسال میشه 28 سال، اگه اشتباه نکنم 27 یا 28 ساله که ما درگیر خشکسالی هستیم و هر سال منتظریم که این روند برعکس بشه، ولی هنوز این اتفاق برای کشور ما نیفتاده
و روز به روز سفره‌های زیرزمینی هم دارن خشک‌تر میشن و ماه بعدی رو اگه بخوایم نگاه بکنیم که میشه آبان تا آذر هم به این شکل باز هم خشکسالی هست، به جز سواحل شمال ایران بقیه مناطق خشکسالی پیش بینی میشه و ماه بعدترش دیگه بالاخره یک مقداری ترسالی و بعضی جاها هم شرق کشور و مرکز کشور مثل شیراز و اصفهان و اینها باز هم خشکسالی رو داره نشون میده و اینها که عرض کردم الان ما 4 ماه یا 5 ماه از تاریخ الان دور شدیم، بنابراین این دیگه زیاد معتبر نیست و باید صبر کنیم تا نقشه ها به روز رسانی بشن، هرچند که برای ما داره، برای مناطق ماها داره رنگ های سبز رنگ و شرایط پرباران رو نسبت به سالهای گذشته نشون میده، اما اینها دیگه خیلی از این تاریخ که الان هستم دور شدم و زیاد معتبر نیست. از نظر وضعیت بارندگی هم خب الان که ما در اوایل مهر ماه هستیم میبینید که بارندگی های اندکی رو در جنوب، در رشته کوه البرز، یعنی شمال رشته کوه البرز و خود رشته کوه زاگرس داریم و بعد از اون حالا نقشه ابرها رو اگه بیارم که این نقشه ابرهاست، میبینید این ابرها به سمت شرق حرکت میکنن و کم کم چون عرض کردم چون دما بالاست این ابرها هم اصلا نه اینکه ببارن حتی ناپدید میشن و خب یکی از دلایل اینکه بارندگی اتفاق نمیفته همین افزایش دما هست که میتونید مقالات بسیار زیادی رو در این زمینه در اینترنت ببینید و مطالعه کنید که همه اینها درباره تغییر اقلیم و تغییر در بارش ها و تغییر در پدیده های حدی و سیلاب ها و خشکسالی ها هستند که اینها معتبر هم هستند، یعنی فقط با مدل های عددی و با رایانه ها به دست نیومدن، اینها با داده هایی که در ایستگاه های معتبر سالیان سال از شاید بعضی ایستگاه ها دهه ها این داده ها رو ثبت کردند و موجود هست و این داده ها داره نشون میده که دمای میانگین نسبت به بازه گذشته افزایش پیدا کرده و خب تغییر اقلیم در حال اتفاق افتادن هست. امیدوارم که این وضعیت واقعیت نداشته باشه و حالا یک شرایط به سمتی بره که بتونیم یا مدیریت کنیم خشکسالی رو یا از سیستم های استفاده بکنیم که بتونیم از این بحران کم آبی و بحران خشکسالی که پیش روی کشور هست به سلامت عبور بکنیم و این شرایط برای ما مشکل ساز و دردسر ساز نشه، مخصوصا برای کشاورزای عزیزمون که دارن با مشکل خشکسالی دست و پنجه نرم میکنن. و ممنون از شما که تا اینجا همراه بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب شما میتونه کمک کنه به بهتر دیده شدن این محتوا. موفق و شاد و سلامت باشید.